سلام عرض می‌کنم خدمت همه شما عزیزان. در خدمتتون هستم با آموزش بافت کیف فندقی. برای این بافت بهترین کفی که میتونیم ببافیم کفی بیضی هستش که آموزشش داخل پیج هست. بعد اندازه‌گیری رو داخل کپشن براتون می‌نویسم که برای هر سایز کیفی، مثلا سایز کیف کوچیک، بزرگ یا متوسط، باید چه تعداد زنجیره بزنین و چند رج کفی رو ببافین. بعد لبه‌گیری روی کفی داریم که آموزش این هم داخل پیج هست. پس شما کفی رو طبق آموزش‌های قبلی ببافید، لبه‌گیری رو انجام بدید و بافت فندقی رو طبق این فیلم ببافیم. برای بافت فندقی اینم بگم که نخ من مکرمه 3 سوزنه پلی آستر هستش. از مکرمه 3 سوزنه یا 2 سوزنه میتونید استفاده کنید. بعد از اینکه لبه‌گیری روی بافت رو انجام دادیم، به سر رج که رسیدین، نخ رو دور قلاب بندازین، بیاین داخل این خونه 5 بار بافت پای بلند انجام بدین. به این صورت. این 1 بار، 2 بار. بعد از اینکه این 5 تا پای بلند رو داخل یک خونه زدین، این نختون رو یک مقدار آزاد کنید، قلاب رو از داخلش در بیارید، قلاب رو داخل اولین پای بلند زیر 2 نخ ببرید. حالا این نخی که آزاد شده رو به این صورت از داخل اولین خونه عبور بدید و یک پایه کوتاه ببافید. یه نکته ای رو من اینجا بهتون بگم، شما بعد از اینکه لبه‌گیری رو انجام دادین، پایه هاتون رو بشمارین ببینید چند تا پایه دارین، چون ما بعد از اینکه بافت فندقی رو انجام دادیم یک رج باید پایه کوتاه انجام بدیم و بهتره که تعداد پایه کوتاهامون با تعداد پایه کوتاهای شروع کار یکی باشه. پس پایه ها رو بشمارید و توی اون رج با هم مقایسه کنید. بعد از اینکه فندقی رو کامل کردیم، اینجا رو دقت کنید، این پایه‌ای بوده که ما داخلش فندقی بافتیم. از قسمت پایین 3 تا خونه رو به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم. این یکی، این 2 تا و این هم 3 تا. دوباره داخل خونه بعدی بافت فندقی، یعنی طبق همین بافت نخ رو دور قلاب میندازین، بافت پایه کوتاه، پایه بلند، معذرت میخوام، بافت پایه بلند تا 5 مرحله داخل یک خونه. بعد از اینکه 5 تا پایه بلند رو بافتین، نخ رو آزاد کنید، قلاب رو داخل اولین خونه از بافت پایه بلند ببرین. به این صورت نخی که آزاد شده رو از داخل این خونه رد کنید و یک پایه کوتاه ببافید. دوباره از قسمت پایین 3 تا خونه رو بافت پایه کوتاه انجام بدید. اینجا که ما بافت فندقی زدیم، از اینجا شروع میکنیم. 1، 2 و این هم 3. رج اول بافت ما به این صورت هستش، یعنی یک بافت فندقی 3 تا پایه کوتاه، یک فندقی 3 تا پایه کوتاه تا سر رج. حالا به این قسمت ها که رسیدیم من براتون توضیح میدم، شاید پایه کم یا زیاد داشته باشید، براتون توضیح میدم که چیکار کنیم. پس دور تا دور بافت رو به همین صورت میبافیم تا برسیم به سر رجمون. خب عزیزان ببینید من دور تا دور رو بافتم، بافت فندقی به این صورت میشه. الان به پایه های آخرم که رسیدم، من 1، 2، 3، 4، 5 تا پایه دارم. این 5 تا پایه هم رو میام الان این فندقی رو که بافتم باید 3 تا پایه کوتاه ببافم دیگه، میام روی این 2 تا پایه 3 تا پایه کوتاه هم رو میبافم، یعنی روی یک پایه 2 بار بافت میزنم. این 1 بار، این 2 بار و دقیق کنار این پایه یک پایه دیگه میبافم. خب حالا اینجا بافت فندقیم رو میزنم و روی این 2 تا پایه بافتی که اینجا داشتم رو تکرار میکنم، یعنی روی 2 تا پایه کوتاه 3 تا پایه کوتاه میبافم که بافتم اینجا تراز بشه. پایه هایی که گفتیم کم یا زیاد داریم رو به این صورت میبافیم. حالا شاید پایه های شما درست بشه، اگر مثلا ما بین این فندقی و این فندقی 3 تا پایه داشتین، همون 3 تا رو ببافین. اگر 5 تا داشتین، مثل بافتی که من اینجا بافتم رو تکرار کنید که برای رج های بعد به مشکل بر نخورید. پس من این بافت فندقی رو اینجا میبافم و 2 تا پایه کوتاهی که اینجا دارم رو تبدیل به 3 تا پایه میکنم. ببینید رج اول بافت ما
کامل شده. برای رج بعد ما یک رج پایه کوتاه باید ببافیم و دوباره بافت فندقی رو تکرار کنیم. بافت فندقی توی رج بعد نکنید ما 3 تا پایه کوتاه داشتیم دیگه. برای رج بعد ما بین این فندقی و این فندقی یعنی دقیق روی پایه وسط از این 3 تا پایه کوتاهمون خورده میشه. حالا ما میایم این رج رو پایه کوتاه میبافیم. اینجا رو دقت کنید. این بافت فندقی ما هست. این پایه زنجیره‌ای بوده که ما بعد از اینکه فندق رو کامل می‌کردیم زنجیره می‌زدیم. میایم از روی این زنجیره کارمون رو شروع می‌کنیم. قلاب رو زیر 2 نخ می‌بریم و یک پایه می‌بافیم. این 3 تا پایه کوتاه‌ها که روشون دوباره پایه کوتاه بافته میشه. 1 2 و این هم 3. دوباره رسیدیم به فندقی. دقت کنید نکنید فندقی ما وقتی فندقی رو کامل میکنیم یک زنجیره میزنیم. یعنی زنجیره ما این پایه میشه. اشتباه نیاین اینجا رو بافت بزنید. این باعث میشه که کیفتون گشاد بشه. پس دقت کنید. نکنید گفتم زمانی که فندقی کامل بشه اینجا ما یک زنجیره میزنیم که میایم از روی این دوباره بافت میزنیم. پس دور تا دور بافتمون رو به این طریق بافت پایه کوتاه انجام میدیم تا برسیم به سر رج که بافت فندقی رو شروع کنیم. ببینید من یک رج پایه کوتاه دور تا دور بافتم. حالا رسیدم به سر رجم. اینجا گفتم باید بافت فندقی بزنیم. بافت فندقی ما بین این فندقی و این فندقی خورده میشه. ببینید ما حالا این یکی دونه پایه رو ببافم. ما 3 تا پایه کوتاه داریم. خب پایه اول رو میبافیم. میایم روی پایه وسط این بافت فندقی رو دوباره تکرار میکنیم که بافت فندقیمون یعنی فندقیمون دقیق بین این پایه و این پایه خورده بشه. پس بافت فندقی رو با 5 تا پایه ببافیم. ببینید این فندقی رو که بافتین دوباره مثل رج قبل 3 تا پایه کوتاه ببافین. این 1 این 2 این 3. دوباره بافت فندقی ما بین این 2 تا پایه نگاه کنید دقیق روی این 3 پایه از رج قبلمون خورده میشه. این میشه کل بافت ما. خب یعنی بافت فندقی به این صورت هستش. شما به سر رج که رسیدین دوباره یک رج پایه کوتاه دوباره فندقی رو شروع کنید. زمانی که میخواید فندقی رو شروع کنید ما بین مثلا این فندقی و فندقی که اینجا خورده میشه ما بینش یه فندقی خورده میشه. پس حواستون باشه که فندقی ها وسط 2 تا فندقی خورده بشن و ما 3 تا پایه کوتاه داشتیم. روی پایه وسط فندقی رو میبافیم. دور تا دور باف رو به همین صورت تا اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست ببافیم. خب عزیزان ببینید بافت فندقی به این صورت میشه. قسمت بالای کیف طبق عکس بنر حدود 6 تا 8 رج بافت پایه کوتاه بود. یعنی بعد از اینکه شما آخرین رج از فندقی رو بافتین یک رج بعدش پایه کوتاه دارین و بعد از اون حدود 6 الی 8 رج بافت پایه کوتاه باید ببافین به این صورت. بعد قسمت گوشه های کار اگر دقت کرده باشین توی عکس به این حالت به سمت داخل جمع شده. برای این کار یه وسیله هست به نام دمبلی بهش میگن. اگر دارید میتونید از اون استفاده کنید. اگر ندارید میتونید از مگنت استفاده کنید. برای کار گذاشتن مگنت روی این قسمت های بافت نگاه کنید شما بافت رو به این حالت روی هم باید قرار بدید. خب این مگنت رو به این حالت ببرین داخل بافت. بستاش رو از پشت ببندین. بذارین روی پایه های مگنت و پایه ها رو به سمت حالا چپ و راست یا بالا و پایین بچرخونید که این مگنت روی بافت سفت بشه. طرف دیگه مگنت رو هم به همین صورت اینجا قرار بدید. به سمت داخل فشار بدید. به این صورت بعد این پایه ها رو بست ها رو روی پایه ها قرار بدید و پایه ها رو به سمت مخالف برگردونید. بعد که کار رو انجام دادید نکنید بافت رو به این حالت روی هم قرار بدید تا مگنت روی هم قرار بگیره و به این حالت قسمت کناره کیف به سمت داخل جمع بشه. برای این طرف هم به همین صورت این کار رو انجام بدید. بعد برای آس سرکشی میتونید از کیف رافیا که یک
کیف رنگ سبزی بود. داخل پیج آموزشش رو گذاشتم، میتونید آستردوزی رو از روی اون کلیپ نگاه کنید و کارش رو انجام بدید. برای بند هم میتونید از بند شیاری استفاده کنید که آموزشش داخل پیج هست. من این دوتا آموزش رو به اضافه آموزش کفی رو به مدت 1 هفته داخل پیج براتون پین میکنم که راحت تر دسترسی داشته باشید. خب این هم از آموزش این کیف فندقی زیبامون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. برای دیدن آموزش‌های بیشتر حتما پیج رو فالو کنید.